سلام بچه‌ها، چطورید؟ امروز میخوام بهتون یاد بدم که چطوری با استفاده از لپتاپ به دوربین آی پی وصل بشیم و وارد منوی دوربین بشیم و تصویرش رو لپتاپ ببینیم. مواد لازم: یه دونه دوربین آی پی که اینجا ما از دوربین ویدیو پارک استفاده کردیم، یه سویچ شبکه که از سویچ نتلند استفاده کردیم، دو تا پچ کورد، یه لپتاپ دل. چیکار می‌کنیم؟ دوربین رو وصل می‌کنیم به سویچ، لپتاپ هم وصل می‌کنیم به سویچ و یه سری تنظیمات انجام میدیم. بیایم با هم دیگه بریم تو منوی لپتاپ ببینیم چیکار باید بکنیم. خب همونطور که می‌بینید دوربین ویدیو پارک ماست. من اینو الان بازش میکنم. اینم سویچ شبکه ماست. اینم پچکورد شماره 1 ما که یه طرفشو میزنم به دوربین، یه طرفشو میزنم به سویچ. ما به چه پورتی میزنیم؟ اینم لپتاپ ما که یه پورتشو میزنیم به پورت لن لپتاپمون، پورت دیگه‌ش هم میزنیم به یه پورت دلهای سویچ. توجه داشته باشید که میتونید لپتاپ بزنید با آپلینک، هیچ فرقی نمیکنه. میتونید بزنید به سویچ پی او ای، هیچ فرقی نمیکنه و هیچ آسیبی نمیشه. پس ما الان دوربین زدیم به سویچ نتلند و لپتاپ هم زدیم به همون سویچ. الان بریم دستگاه رو روشن بکنیم. مثل تنظیمات رو باید انجام بدیم. خب بچه‌ها، تجهیزات رو وصل کردیم، یعنی دوربین ویدیو پارک رو زدیم به سویچ، بعد سویچ رو زدیم به لپتاپ. همشون هم روشنه. الان دوربین روشنه. برای بار اول هنوز واردش نشدیم، هیچی نمیدونیم ازش. چند تا نکته اول: هر کدوم از این دوربین‌های تحت شبکه یه آدرس آی پی دارن که باید آدرس آی پیشو پیدا بکنید. برای پیدا کردن آدرس آی پی به یه نرم افزار نیاز داریم به اسم آی پی اسکنر، یا در واقع نرم افزار پیدا کننده آدرس آی پی. پس اون نرم افزار رو باید دانلود کنیم، رو لپتاپمون نصب کنیم. برای ویدیو پارک میتونیم از نرم افزارهای مختلف استفاده بکنیم. ما تو این ویدیو از نرم افزار IMS 300 استفاده کردیم که حالا میریم میبینیمش. پس نرم افزار رو دانلود میکنیم، روی لپتاپ خودمون نصب میکنیم. در واقع آی پی اسکنر بستگی داره به این برند دوربینتون، هایکویژن، داهوا، TND، یونیویو، هر برندی باشه باید از آی پی اسکنر خودش استفاده بکنید. بعضی از دستگاه نونیم هم هستن یا دوربینای نونیم هم هستن که باید میتونن از آی پی اسکنرهای عمومی استفاده بکنن، مثل در واقع ادوانس آی پی اسکنر. پس ما الان IMS 300 رو لپتاپ خودمون نصب کردیم، دوربین روشنه، سویچ بهش برق دادیم، لپتاپمون هم روشنه. بریم با هم دیگه رو اسکرین رکورد ببینیم که چه تنظیماتی رو باید انجام بدیم که تصویر دوربین روی NVR بیاد بالا. برای دیدن تصویر دوربین رو لپتاپ 3 تا گام باید برداریم. گام اول: پیدا کردن آدرس آی پی دوربین با آی پی اسکنر. گام دوم: عوض کردن رنج آی پی لپتاپ. و گام سوم: دیدن تصویر دوربین روی مرورگر. الان ما تو گام اول هستیم. خب بچه‌ها، ما نیاز به نرم افزار IMS 300 داریم، چون گفتم دوربینمون ویدیو پارک با این نرم افزار میاد بالا. ما روی این نرم افزار کلیک میکنیم و این نرم افزار رو باز میکنیم. هدف اینه که آدرس آی پی دوربین ویدیو پارک رو پیدا کنیم. این محیط نرم افزار هست. ما با این قسمت کار داریم، دیوایس اند گروپ. ما وقتی رو دیوایس اند گروپ میزنیم، صفحه نرم افزار IMS 300 میاد بالا. چند لحظه صبر کنید. همونجوری که می‌بینید تو قسمت دیوایس آنلاین داره دنبال آدرس آی پی دوربین میگرده. بله، یه آدرس آی پی پیدا کرد. آدرس آی پی 192.168.1.86 رو پیدا کرد و همونطور که می‌بینید مدل دوربین هم نوشته IP 2400 i5 ZPF و پورتش هم 8000. خب ما برای وارد شدن به تنظیمات این دوربین نیاز به آدرس آی پی داشتیم. آدرس آی پی چند بود؟ 192.168.1.86. گام اول تموم شد. گام دوم: حالا باید به لپتاپمون یه آی پی بدیم که همرنج دوربینمون باشه. چطوری میتونیم به لپتاپمون آی پی بدیم؟ هر لپتاپ یه دونه پورت لن داره که کابل شبکه بهش وصله. این بهش یه آدرس آی پی داده میشه. ما برای اینکه به این لپتاپمون آی پی بدهیم، باید بریم وارد تنظیمات شبکه‌اش بشیم. چجوری میتونیم این کار رو بکنیم؟ تو منوی استارت بر روی گزینه کنترل پنل کلیک می‌کنیم. اگر کنترل پنل رو پیدا نکردید سرچ بکنید کنترل پنل. کنترل پنل که باز میشه، یک گزینه اینجا وجود داره به اسم نتورک اند شیرینگ سنتر. داره اسکرین رکورد هم میشه و میبینید رو صفحه. نتورک اند شیرینگ سنتر جایی که شما میتونید به درگاه شبکه لپتاپتون دسترسی داشته باشید. فرقی نمیکنه ویندوزتون 7 باشه یا 10 باشه، که البته این دوتا برای دوربین‌های مدرسه بیشتر استفاده میشه. بعضیا میان از ویندوز 8 یا ویندوز 11 استفاده میکنن. برای اکثر دوربین‌های مدرسه تصویرشون بالا نمیاد. ما بر روی نتورک اند شیرینگ سنتر کلیک میکنیم و وارد صفحه‌اش میشیم. در صفحه باز شده عبارت چنج آداپتر سیتینگ رو پیدا بکنید. اون آداپتر رو پیدا بکنید. چنج آداپتر سیتینگ رو پیدا میکنید و روش کلیک میکنید و وارد صفحه در واقع نتورک کانکشن ها میشیم. در واقع این درگاه هایی هستش که شما لپتاپ شما میتونه با دنیای بیرون ارتباط برقرار بکنه. هم وایرلس میتونه ارتباط بگیره، یعنی به صورت بی سیم، هم با استفاده از بلوتوث، هم با استفاده از لوکال اریا کانکشن یا در واقع
همون پورت لن خودش. ببینید اینجا دو تا لن داریم، یکی لوکال اریا کانکشن خالی داریم، یکی لوکال اریا کانکشن 2 داریم. بغل یه دونهشون ضربدر قرمز خورده، یعنی آمپلاگ، یعنی وصل نیست، ولی بغل یه دونهشون ضربدر قرمز نخورده. این پورت لن ماست. ما روی این کلیک راست میکنیم و بر روی پراپرتیز کلیک میکنیم. در صفحه باز شده بر روی اینترنت پروتکل ورژن 4 یعنی TCP/IP v4 دابل کلیک میکنیم و وای میسیم صفحه جدید باشه. تو این صفحه که باز شده معمولا همه کامپیوترهایی که شما دارید رو قسمت اوله، یعنی اتوماتیکه، ولی شما باید بر روی یوز دی فالوینگ IP آدرس کلیک کنید، یعنی گزینه پایینش کلیک کنید. اینجا سه تا گزینه میبینید: IP آدرس، سابنت ماسک، دیفالت گیتوی. آدرس IP که دوربین ما پیدا شده بود چند بود بچه‌ها؟ اینجا دیدیم دیگه، 186 بود. حالا ما باید به لپتاپمون هم یه آدرس IP بدیم که 192 شبیه دوربین، 168 شبیه دوربین، یکش هم شبیه دوربین، اما آخرش با هم فرق می‌کنه. یعنی باید یه IP به لپتاپمون بدیم که هم رنج دوربینمون باشه. چی باشه؟ مثلا بدیم 192 168 یک به این ستای سمت چپش دقیقاً مثل دوربین. اون سمت راستی باید بین 0 تا 255 باشه بجز 86 که آدرس IP این دوربینمون بود. پس من مثلا میذارم 200. آدرس IP شو میذارم 200. برای سابنت ماسک کلیک کنم، خودش 3 تا 255 صفر رو می‌نویسه، یعنی می‌نویسه 255 255 255 صفر. دیفالت گیتوی هم مثلا خالی بذار. اوکی و اوکی. الان لپتاپ من رنج آی پیش، یعنی اون 3 تا اکتت سمت چپ آدرس آی پی لپتاپم و دوربینم مثل هم شد. اصطلاحاً هم رنج شدن. گام دوم هم انجام شد. حالا برای اینکه بتونم تصویر دوربین رو لپتاپ بیارم بالا، باید یه دونه اینترنت اکسپلورر باز کنم. آدرس آی پی دوربین رو که 186 بود تو اینترنت اکسپلورر وارد. همونطوری که می‌بینید بچه‌ها ما یه دونه اینترنت اکسپلورر اینجا باز می‌کنیم. آدرس آی پی 186 رو باید تو اینترنت اکسپلورر بزنیم. خب بچه‌ها همونطور که دیدید به همین سادگی وارد منوی دوربین ویدیو پاک شدیم. به جز ویدیو پاک هر برند دیگه هم بذارید با همین سه تا کامو برداریم. یعنی اول باید آدرس آی پیشو پیدا کنیم، بعد باید رنج آی پی دوربین و لپتاپ رو مثل هم بکنیم و تو پله آخر هم آدرس آی پی دوربین رو داخل مرورگر اینترنت اکسپلورر بزنیم که صفحش براتون بیاد بالا. هیچ فرقی نمیکنه، به جای دوربین آی پی میتونه NVR باشه، حتی میتونه DVR باشه. این قانون همرنجی همیشه ساده. امیدوارم از این محتوای آموزشی استفاده کرده باشی. اگر این سبک محتواها رو دوست داشتی حتما این ویدیو رو لایک کن، نظرتو توی کامنت ها با من به اشتراک بذار. اگر هم خواستی یک بار برای همیشه پکیج جامع آموزش دوربین مداربسته و دزدگیر اماکن ما رو در آکادمی وجودی با پشتیبانی مستقیم من و تیم من در کنار خودت داشته باشی، میتونی از طریق شماره‌ای که رو صفحه برای شما نوشتم با ما در ارتباط باشی یا از سایت آکادمی وجودی و از لینکی که تو کپشن براتون گذاشتم مستقیما نسبت به سفارش پکیج اقدام بکنی. من حمید وجودی تا یک ویدیو آموزشی دیگر همه شما رو به خدای بزرگ و مهربان میسپارم. خدا نگهدار.